This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. درس 4. Lesson 4. بخش 1. واژگان. خوب، خوب، بد، بد، زیبا، زیبا، قشنگ، قشنگ، زشت، زشت، تمیز، تمیز، کثیف، کثیف، کهنه، کهنه، پیر، پیر، جوان، جوان، جوون، جوون، نو، نو، بزرگ، بزرگ، کوچک، کوچک، کوچیک، کوچیک، ریز، ریز، سرد، سرد، خنک، خنک، گرم، گرم، داغ، داغ، تشنه، تشنه، گرسنه، گرسنه، گشنه، گشنه، سفید، سفید، سیاه، سیاه، زرد، زرد، سبز، سبز، شیرین، شیرین، ترش، ترش، سیب، سیب، انگور، انگور، لیمو، لیمو، چیز، چیز، در، در، پنجره، پنجره، دیوار، دیوار، باز، باز، واز، واز، بسته، بسته، آب، آب، هوا، هوا، اسب، اسب، سگ، سگ، گربه، گربه، هفته، هفته، ماه، ماه، دقیقه، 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 ثانیه، ثانیه، فردا، فردا، پس فردا، پس فردا، پریروز، پریروز، یواش، یواش، آهسته، آهسته، تند، تند، همه، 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 تمام، تمام، همیشه، همیشه، کی، کی، کدام،
کدام. کدوم. کدوم. چطور. چطور. دوباره. دوباره. بود. بود. بودند. بودند. بودن. بودن. رفت. رفت. رفتند. رفتند. رفتن. رفتن. آمد. آمد. اومد. اومد. آمدند. آمدند. اومدن. اومدن. تمرین 18. بشنوید و تکرار کنید. گربه ای اینجاست. گربه ای اینجاست. گربه ای اینجاست. گربه ای اینجاست. یک اسب آنجا بود. یک اسب آنجا بود. یه اسبی اونجا بود. یه اسبی اونجا بود. دیروز یک خانم آمد اینجا. دیروز یک خانم آمد اینجا. دیروز یک خانومی اومد اینجا. دیروز یک خانومی اومد اینجا. یک سگ همیشه آنجاست. یک سگ همیشه آنجاست. یه سگ همیشه اونجاست. یه سگ همیشه اونجاست. یک هفته 7 روز است. یک هفته 7 روز است. یه هفته 7 روزه. یه هفته 7 روزه. دری باز بود. دری باز بود. یه دری واز بود. یه دری واز بود. چیزی. چیزی. یه چیز. یه چیز. یه چیزی. یه چیزی.